دوستان یه بار دیگه سلام، شیوین با سپیده امروز اومدیم توی یکی از این شاپینگ مال‌ها. اسمش چیه؟ اینجا ما الان توی وان میلز هستیم، توی فروشگاه باس پرو. جایی که تمام وسایل پنو و سپورت های اوتدورسی باشه داخل اینجا میشه پیدا کرد. دقیقا الان هم صحنه که میبینین این لباس هاییه که پشتمون و لباس های شکار و سپیده بلدرشین قرار بشه. یکی شما میخوام بخرم و من شکار کنم. آره بابا باید بشم توی جنگل شبیه نتونه من رو پیدا کنه. دوستانی که کامل میذارن نظر میدن خیلی خیلی ازشون ممنونیم و دوستانی هم که تازه با کانال ما آشنا شدن لطفاً دکمه سابسکرایب و علامت زنگوله زیر هم میسن فر بزنن و از ویدیوهایی که رفته داخل کانال یوتیوب ما قرار میدیم مطلع بشن. مرسی از اینکه کانال ما رو سپورت میکنید. ما 1000 تایی شدیم. آره به لطف شما ما رفتیم بالای 1000. مرسی. خیلی مرسی. دم شما گرم. مرسی که کانال ما رو دنبال میکنیم و سعی میکنیم که برنامه های خوبی از توی تورنتو توی هر ایام خاصی باشه براتون درست بکنیم و بهتون نمایش بدیم. دوستان میریم که با هم یه گشت و گذاری داشته باشیم. کارل لاگرفلد هست. این که دیزاینر این عکس خودشه. این دیزاینر شنل بود. با خیلی برندهای خوب کار میکرد و تا اینکه برند خودش رو شروع کرد. دیگه بگو چی دوست داری دیگه. Why are you so cheap? من فقط پرادا نایده بودم که 900 دلار بشه. شوخی نکن. Oh seriously. Here. $8.95 for Prada? No. شاید فیکه. No, I'm telling you. چرا خیلی اینا چیپ هست؟ یه الان این استوری که اومده مثلش چیه؟ این ساکسه. ساکس. بره سپیده. نه این را اصلا دوست نداشتم. دوست نداشتی؟ نه. بریم کل ماله یه گشتی بزنیم دوستانم ببینن. سپی بگو اینا چیه؟ اینا خیلی سخت گفتنش این که چیه. خیلی این مشکله. این کافی ماگه. ببین دیگه فهم زمین ازمون داره تموم میشه. آه شده ببین هیگو باس لاین اپه همچنان. چرا ما هر موقع میایم اینجا لاین اپه؟ شده اینجا ما هر تیشرتی که بخوای واسه درست میکنن. آه. اینجا درست میکنن یعنی روش چیز میزنن. یعنی هر عکسی بخوای هر چیزی که بخوای هر عکسی لوگو بخوای میزنن روش. اوی داگه رو دیدی؟ نه. شده تو چرا زیاد داگ فرندلی نیستی؟ من؟ کی آره. نیستم. من دوست دارم بازی کنم باهاش ولی توی ماشینت باشن دوست نداری؟ نه این که بخوام نگهداری کنم ازشون چون مسئولیتش زیاده وقتشو ندارم. فقط دوست دارم یه ساعت باهاشون بازی کنم برم بدم تحویل صاحبش. آقا خیسر رو ببین. اینجا در واقع بازارچه است. ببینم اونجا بوته رو ببینی. شو بریم خواهی واسه ولنتاین واسه بخرم؟ این واسه چیز اصل کامبو کوکر این واسه کامبو کوکر آبجو میریزن احتمالا یه سوپ میریزن کام کنن توش نکنن که هانی چیزو میریزن توش چی؟ چیز اینجا وسایل شکار و اینا این باربیکیه که تو دوست داریه ها. آره زغالی دوست داری زغالی من زغالیه دیگه این گازی و نه این زغالی آره این خوبه این خوب ولی این گازیه گازی حال نمیده نه؟ تمیزتره نه بابا بیه زغال و باد بزن و ببین. این چیزا رو دیگه نداره خب ببین خودش دستگاه داره دیگه نگاه کن دستگاه
اینم زغال می‌ریزی و اینم فنشه دیگه. باید این چیه؟ موقعی چیزا رو سموک می‌کنن. فکر کنم به اون این کار می‌کنن. چیه بگو؟ مثلا ماهی دوری درست می‌کنن و گوشتای سموک شده. یاد باشه همه اینو ببینیم. شبین چه حیوان؟ تو حیوان. بالا بری اینجا. تو حیوان بذار ببینم. شیرخانه می‌بینه این شیرخانه دوستان؟ یکی و دوستان. آه چقدر این خوشگل و پیسفوله. چی؟ فایرپلیسی که میتونی چوب واقعی توش بریزی. اونجا؟ آره. آره. من خیلی بوی سوختن چوب رو دوست دارم. بریم اون سمت ببینیم. بریم خواهم من خواهم وسط بوت بگیرم. یعنی قایق بگیر برام. آره. که چیکار کنیم بعد با این ماشینه؟ من میرم واسه موقعی که من چیز میکنم بابون بردم گالف بازی میکنم. من هیچ علاقه به بازی کردن ندارم تو؟ من فقط میرم که گالف کار درایو کنم. اینا یکی دو نفر است دیگه. عزیزم خانواده میتونن اینجا کرده اینجا رو خانواده میتونن اینجا بشینن قشنگ سفره سفره بندازن کنار موتور به این گندگی کنار موتور آبم میزنه خیلی خوب موتور به این گندگی با صدای وحشتناک. نه ولی جدا چرا موکت کرده؟ خب این که همش خیس میشه دم و دستگاه. اینم دندشه. سه دنده است کلن. یه دنده خلاص داره، یه دنده عقب داره. That's it. یه فرانت داره، نگاه کن. به خاطر اینکه لایسنس بوتینگ خیلی راحت گرفتنش دیگه. آره دیگه چیزی نیستش که. چرا این موکت نداره؟ این کی میشینه اینجا؟ بیا بعد اون خانواده چیز نمیشه. یه خانواده 6 نفری اینجا جا میشن. قسمت خانوما ها اینجا میتونن سفره بندازن. آره. آقایون هم اونجا. پس یه دونه چیزم داره اینجا. این یکی چیه؟ اینو دیگه این یکی؟ این موکت نداره. آه این یکی داره دیگه لاکچری میشه. این یه دونه بچه یاته. بچه یات یا بچه گیات؟ بچه یات. میدونی یات که میدونی از اون بوتای بزرگ لاکچری؟ سولد. اینش فروخته شده. اوه عزیزم این که فروخته شده این آبیه رو بخرم برات. گدو. این آبیه؟ چیزه؟ تو خونمون هم میتونیم بالای ماشینمون هم میتونیم بذاریمش. خیلی خوبه. قیمت اینا رو نزده؟ چی؟ به دوستان بگیم قیمت چنده؟ قیمت رو چرا جلوش گذاشته بود دیگه؟ قیمت 56,000 دلار. دقیقا قیمتش اندازه یه ماشین هست. البته این قیمتی که شما میبینید این مالیات هم بهش اضافه میشه. بلاس تکسش میشه چیزوش 70 تا 70,000 دلار. آره لوازم و چیزای دیگه هم بعد میخوا. آره و این چیز صد تای افتاده دقیقاً. این چیز فریم زیرش هم میخواد که شما بتونید که اینو جابجا کنید. فکر کنم 10,000 دلار هم اینو جدا هست. این کاری به قیمت بوت نداره. اینو باید بس کنیم به ماشین. به خاطر همین یه جایی هستن که شما در ما میتونید پول بدین که اینا رو واسه تو نگه میدارن. بله نگهداری میکنن واسه وینتر. ببینید این قایقای چیز برات بخرم. کدوم؟ وسطیه رو؟ وسطیه. دو نفری بخر. دو نفریه دیگه؟ آره دو نفرونه نیست. خب باش. این فقط یه نفره. جا میدیم خودمونو. اشکال نداره. دو ترکه بریم. دو ترکه بریم. ببین چه جای کافی هم داره. این چنده؟ ما میخوام ببینیم کدومش به پولمون میخوره. 949 دلار. افوردبل. اندازه یه کیف گوچیه دیگه. بسه جی پی اس هستن که فقط ماهی ها رو لوکیت میکنن. اینه که الان ماهی الان پایینه هست. من زیاد سواد فیشینگ ندارم. بیا این حالی ماهی بریم قسمت تفنگاش. خیلی تفنگ هستم. بریم قسمت تفنگ. این هم قلابای ماهیگیریه. دوستان عزیز باید ببخشید که این ویدیو زیاد ولنتاینی نیست. آره ولی خب ما همه ویورامون رو باید خوشحال نگه داریم. آره این قسمت واسه یه آقایونی که خیلی به شکار و ماهیگیری و این چیزا. واو من ماهیگیری اصلا دوست ندارم ولی چیزاشو که میبینم خیلی اکسایتد میشم. نه منم دوست ندارم. خیلی چیزه خیلی کرم گرفتن و اینا. کرم مثلا اینجا کرم میذاری اینجا قلاباتو میذاری. خب بحبه من کرما رو میدونی که کرما رو میتونی بخری. مغازه‌ای هستن که فقط کرما رو میفروشن. این قسمته. اسلحه هاش کجاست؟ Imagine on the floor, it's not gonna be anything like the wind crazy. Jolene, من یادمه این قلاب ماهیگیری رو
فکر کنم 7 سالم بود، بابام برای مامانم خرید. بعد انقدر ما برداشتیم تو خونه با این ور رفتیم با این قلابه، چش من نکنی حالا. انقدر آره همون جوری انقدر باش ور رفتیم، پیچیدیم تا همه چیز. کجا تو خونه ما گیری میکردیم؟ تو وان خونه شما؟ آره 7 سالمون بود دیگه. شروین برادراش از اونایی بودن که ماهی گلیه مینداختن توی وان. آره بعد میگفتیم هی بریم ماهی گیری، بعد ماهی گیری میکردن. چیکار داری میکنی تو؟ I wanna put this back here. بذاره اونجا ماهی گلیش. آی چیه؟ توره دیگه. چکو من فکرم چکوشه. چکوش تو تور چیکار میکنه؟ چکوش این هم این چیزاشه دیگه. ببین یعنی میره تو دهن ماهی بیچاره. من این واسه ماهی گلی که نیست که از این واسه ماهی گله هست. اسلحه داره اینجا؟ آره. من اینا رو دوست دارم. شبیم با این بریم ماهی گیری. اینا خیلی خوبه. اینا رو میذاری توش میگو میگیری. میگو لابستر. لابستر. آره خوبه. بریم تفنگ بخریم. تفنگ تو هر چیزشو داری؟ مجوزشو داری؟ من؟ بخواهی یه دنتیست مجوز تفنگ واسه چی میخواد؟ شروین جان چه چیز چه مشریایی داره؟ یعنی از اونی که بریم کادوی ولنتاین واسه مشری بخرم. مشری چی؟ بچه شما فکر کنم چیزی دیدی مشری شروین دیدی؟ آره مشری منظورشون چیه؟ منظور چیه؟ مشری فکر کنم فارسی بهش میگن قمه. البته ما کاری که با شروین میکنه با جعبه بازی میکنه. جعبه بازی فکر نکنید این مصارف آنانا... دیگه ای توی خونه ما داره. آناناس کات میکنم درسته؟ آناناس من کات کردم یه بار و این لبه این چیز ما کنده شده. بریم سراغ تفنگا. بریم نزدیک ببینیم بعد ازشون بپرسیم این پایینیه چیه؟ اینو من میخوام. آره من اینو میخوام ماشین گانه. تک تک تیراندازه شروین. اینو میگم اینو میخوام واسه بخرم. چند زده؟ ماهانه میتونم بدم پولشو. 49 دلار ماهانه. این تفنگ ترقیه. 1300 دلار. بابا اینا سوسول بازی همش کت ندارن. آره واقعا. یه خرس رو بده. مستر خرس. اینو خوبه. فیلم واکینگ دد بود. آها. یادته؟ 400 دلار. سه تا تیرم داره. از اینا مولا هانتینگه. تو دوست داری که از اینا داشته باشی؟ باش چی کار کنی؟ باش تو رو شکار کنم دیگه. منو که شکار کردی. ببین خطا آدمو میکشه ها. ببین سرشو. بیره بیارم بیرون. میاره. بزن. نمیشه بولد کاره. ببین آدمو کشته میره سوراخ میکنه میره پایین. چاقو زمندار ندارن؟ این چیه؟ چاقو زمندار انگشت رو میکنی توش؟ پنجه بکس این؟ چیه کور؟ ببینم زدی پاره کردی؟ چرا؟ این چیه رو میشه درد میخوره این؟ این چیه؟ باسه اینه که دسته اینجا پوستش کنده نشه. با این چیزه با دوربینه. این داده چقدر آره دوربین میشه دیگه. این یکی دوربین نداره. اونها دوربین نداره. اونها که دوربین دارن خیلی با حال شروین. چه تیرای لاکچری. آدم حیفش میاد اینا رو بده بزنه باش شکار کنه. چراغ هم داره. اینو ببین مثلا اینو میزنی تو شهر. آره دیگه مثلا اون تارگیتی که زدی بعد بتونی پیدا کنی. بچه ها میدونی شروین در بچگی استاد تیر کمان سازی بوده؟ این تخصص در این زمینه داشته. برادر بزرگتر. بریم تفنگا رو ببینیم دوباره. این عجب چیز باحالی نگاه کن مولدم داره. 169 دلار. خب این تفنگ ترقه یه دفینیتلی. چقدر ارزونه این؟ بابا اون گلاشو نگاه کن. ببین خیلی هم چیزن. میدونشو بخریم؟ آه تفنگ پینک من اینو میخوام. چقدر دخترونه خوشگله. این تفنگ ترقه ایه. دیدید میه تو ایران از اینا داشتیم؟ آره یه جوریه. ببین اینجور چی چی باز میشد؟ یه چیزی اینجوری داشت پر نباشه نزنی حالا با کشیمون.
پر باشه بزنیم با کوچیمون حالا. دقیقاً مثل همونه که ایران داشتیمه. شبین و تفنگ صورتی دیده بودیم تا حالا. ساچمه اینا ببین هم ساچمه هاشه صورتی خوشم اومد. ساچمه های چیزی داره این تفنگ های ایران ساچمه هاش شکلی بود؟ اون هم این شکلی بود؟ تو تفنگ اینجوری داشتی تو ایران؟ ساچمه ای داشتیم ولی ساچمه این شکلی نبود. ساچمه هاش چیزی بود؟ من یادم نمیاد. کشیده تر بود. تیرکمون. واقعاً تیرکمونه. وای اینا رو یعنی بدیم بزنی بکشی یارو میره از اون برش میزنه بیرون. یارو کن به چه درد میخوره؟ چیو بزنی؟ پرنده میزنه گنجیش؟ تو نگاه کن اینو چه ساچمه کفتر کاکل بسه با ساچمه بزنی؟ آره اینا ببین یعنی یارو طرف دیگه کلت 19-11 فی بخواییم اینا رو تو خونه نشونه گیری بکنیم بازی کنیم؟ من میزنم آم من که دوپوخی ندارم آم تو مگه نرفگان نمیخواستی؟ اینا یه چیزی مثل نرفگان هم باید اینه higher level لایسنس هم نمیخواد بازشو نداره ببینیم او چقدر سنگینه من میگم یه ذره بهش نمیخوره اسباب بازی باشه نه این لایسنس نمیخواه بایی مسلسل فول اتوماتیک مشینگانه بعد اینا اینا رو توش میکن لود میشه اینجوریه دو تاش فکر کنم بهم بخوره ساچمه دیگه نوشته ایرسافت ولی کلتو من بیشتر حال میکنم یعنی اینا جوری که میتونه پوستو سوراخ کنه فکر من کنم اینا فقط واسه نشونه گیری و این چیزاست ساچمه نیست که سوراخ کنه مثلا این هفتی رو ببین این رو پنج لحظی من دوست دارم این کچولو جمع جور میتونیم باش بریم کجا؟ این چشم منو گرفته این رو اوه شروین اون با اون کلاه کبایی بپوشی؟ اینم بذاری از ما قیمتش هم دازه این نرفگانه نرفگان هم قیمتش هم اینقدر خب دیگه اگر Can I ask you a question? Like, do we need license to have those? No? Okay. If you want to see them, go over there. If you want to feel them, go over there. Yeah, sure. All right. Okay, thank you. Wow. Which these one? These are all air guns. So. Okay. Okay. Do you want to... Can we see this one? Yeah. Mm-hmm. They have to set up the window. Put the pillow in there. And okay. Then you put this in like that. Mm-hmm. And then you close it. The CO2 goes in. Warning. Okay. All right. Thank you, sir. حالا خب من موندن اگه لایسنس نمیخواد. گفت که احتیاج به هیچ اینجا میدونید که واسه نگه داشتن اسلحه مثل آمریکا آزاد نیست. باید جوازش داشته باشی. و این کلته گفت که احتیاج به جواز نداره. تنها چیزی که لازم داریم بالای 18 سال باشین که ما دفنیتلی بالای 18 سال هستیم. ولی خیلی سنگین بود همینجوری که دیدین. بود بعد گلولش هم آهنی بود. آره. و آقا هم گفت که الکی میتونی مثلا باش نشونه گیری مثلا می‌خواستم باشه مثلا نشونه گیری کنیم بازی کنیم بچه‌ها من کادو ولنتاین شربین رو پیدا کردم قرمزم براش می‌خرم که به نشانه عشق باشه و قیمتش هم هست 11.99 بسیار به جیب من می‌خوره قرمز رنگش اسکاتلندی بودی پس تو و این چاقو داره اصلا میخواد میوه پوست بگیره موقع که تو ماشینشه ناخونگیر داره تو پس خصیص اسکاتلند پیشگوشتی داره من تصمیم فیلم واسه شربین بخرم هپی ولنتاینز دی بیبی مثلا این هدف رو بگیریم با اون هفتیره تیکه پاره میشه که این که نه فکر نکنم تیکه پاره میشه هیچی مثل گانه دیگه تفنگاتو اینجا بذاری آره بستم قفلش کردن چرا؟ این هم لباسه شکاریه نه پولاتو میتونی توش بذاری بیا یه لباس بلدرچین برات بگیرم خوبه آفم خورده شروین کلیرنسه که یه خورده فمنن هم باشه یه خشن نباشه زیاد بیا این خوبه شلواره رو میخوای آه خیلی باله آه شدی خود بلدرچین دوستان عزیز شما اصلا فکر نکنید که یه دنتیست نمیتونه شکارچی بشه شکارچی بشه این چقدر خوشگله کارتونش
فقط کافیه یه دنتیست دستشو دراز کنه. آره دقیقا. چطوره شروین؟ خوبه بهت میاد. دوست داری؟ بسیاری باش بریم مطب بیه. خودمون ببینم توی این آینه. Are you for real؟ آره دیگه. اصلا بهم نمیاد. چرا نمیاد؟ خیلی خوب میاد. شبیه خرگوش وحشی شدی. خرگوش رنگیه. ولی خیلی توش گرمه ها. آره اصلا جنسش معلومه. چه خبره؟ خب دوستان اینم از برنامه امروز. سعی کردیم یه ویدیو درست کنیم که شما دوست داشته باشین. تفنگ و اینا هم نشون دادیم دیگه. اصلا خیلی ویدیو جالبی بود. بود ما که خودمون خیلی فان داشتیم. دقیقاً. بعد دوستانی که کامنت میذارن نظر میدن، بازم خیلی خیلی متشکرم و ممنون. دوستانی هم که تازه با کانال ما آشنا شدن، لطفاً دکمه سابسکرایب و علامت زنگوله زیر همین صفحه رو بزنن تا از ویدیویی که رفته داخل کانال یوتیوب ما قرار میدیم مطلع بشین. مواظب خودتون باشید تا ویدیو بعدی.